قزوینی و انکار روایات تشیع درباره ارتداد اصحاب رضوان الله علیهم. خب از اون طرف آقا میاد میگه آقا شما میگه تمام صحابه مرتد شدن غیر از 4 نفر. اگر روایت خب بفرمایید. بینندگان گرامی، همان گونه که مشهور است، عموم شیعیان معتقدند که اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از وفات ایشان مرتد شده و از دین اسلام روی برگرداندند، که البته خود این باور نوعی ایراد گرفتن از تربیت صحابه توسط رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می باشد. اکنون آقای قزوینی با صراحت روایاتی که در کتب معتبر شیعه نقل شده را انکار می کند و برای ادعای مذکور درخواست دلیل و روایت می کند. البته معلوم نیست که این بار حاج آقا قزوینی بر اساس چه مصلحتی چنین سیاستی را در پیش گرفته است. اکنون توجه شما را به شنیدن روایات موجود در کتب معتبر شیعه که دلالت بر ارتداد صحابه دارد جلب می کنیم. مجلسی در بهار الانوار چنین نقل می کند: علی به سلمان گفت ان الناس كلهم ارتدوا بعد رسول الله صلی الله علیه و سلم غیر 4. همه مردم بعد از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از دین برگشتند جز 4 نفر. همچنین آیت الله علی نمازی در کتاب مستدرک سفینه البهار چنین نقل می کند: ارتد الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلا 3: سلمان والمقداد وأبو ذر. مردم بعد از رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مرتد شدند به جز 3 نفر: سلمان و مقداد و ابو ذر. کلینی نیز در کتاب معروفش کافی از امام باقر چنین روایت می کند: ارتد الناس إلا 3 نفر: سلمان و ابو ذر و المقدار. بعد از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم همه مردم مرتد شدند به جز 3 نفر: سلمان و ابو ذر و مقداد. کتاب کشی نیز از این خزعبلات خالی نیست. او از ابی بصیر نقل می کند که به جعفر صادق گفت ارتد الناس الا 3: ابو ذر و سلمان و المقدار. قال فقال ابو عبد الله علیه السلام فأين ابو ساسان و ابو عمرة الانصاری. به ابو عبدالله جعفر صادق علیه السلام گفتم همه مردم مرتد شدند به جز 3 نفر: ابو ذر و سلمان و مقداد. ابو بصیر میگوید ابو عبدالله علیه السلام گفت پس ابو ساسان و ابو عمرة انصاری چه شد؟ عمار بعد از توطئه سقیفه میبینیم که به فرموده امام باقر علیه السلام که میفرماد ارتد الناس بعد النبی الا 3، بعد از پیغمبر یک جریان ارتدادی پدید آمد جز 3 نفر، که سلمان و مقداد و ابو ذر. سائل میپرسه یا ابن رسول، پس عمار چی؟ میفرما خدا رحمت کنه عمار دوچار یک تردیدی شد ولی به سرعت برگشت. ظاهرا امام در ادامه میفرماد بین اون 3 هم 2 نفر باز به نوعی دوچار تردید شدن و 1 نفر باقی مون که مقداد بود. جناب قزوینی، آیا کتاب معتبرتری از این منابع نزد شما وجود دارد؟ خیلی عجیب است علامه‌ای مثل شما از این نصوص اطلاعی نداشته باشد. آیا این خود کفر آشکار و انکار صریح بسیاری از آیه های قرآن نیست؟ الله متعال در مدح صحابه بزرگوار رضی الله عنهم می‌فرماید: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا
ابدا ذلك الفوز العظيم. الله از پیشگامان نخستین مهاجرین و انصار و آنهایی که به نیکی از آنان پیروی کردند خوشنود شد و آنها نیز از او خوشنود گشتند و الله برای آنان باغهایی آماده کرده که نهرها زیر درختانش جاری است و ایشان در بهشت جاودانه خواهند ماند و این است پیروزی بزرگ. خب از اون طرف آقا میاد میگه آقا شما میگه تمام صحابه مرتد شدن غیر از چهار نفر. اگر روایت خوب بفرمایید، اگر روایت خوب بفرمایید. بعد از توطئه ثقیفه میبینیم که به فرموده امام باقر علیه السلام که میفرماد ارتد الناس بعد النبی الا ثلاث، بعد از پیغمبر یک جریان ارتدادی پدید آمد جز سه نفر که سلمان و مقداد و ابوذر. آقا میاد میگه آقا شما میگه تمام صحابه مرتد شدن غیر از چهار نفر. بعد از توطئه ثقیفه میبینیم که به فرموده امام باقر علیه السلام که میفرماد ارتد الناس بعد النبی الا ثلاث، بعد از پیغمبر یک جریان ارتدادی پدید آمد جز سه نفر که سلمان و مقداد و ابوذر. عهد بوغه، شما دارید تو جنگل آمازون صحبت میکنید و کسی نیست دنبال حرف شما را بگه. عقلاً حرف که میزنید فکر کنید، دقت کنید بعد حرف بزنید. عهد بوغه، شما دارید تو جنگل آمازون صحبت میکنید و کسی نیست دنبال حرف شما را بگه. عقلاً حرف که میزنید فکر کنید، دقت کنید بعد حرف بزنید.